بسیاری کارهایی که ما داریم امروز برادرها در او خدا خرسند نیست. ما دا چی در کنم که عمل؟ ما دا چی در کنم خیلی کار وقتی او خرسند نباشه؟ حاجت ابلیس هم میبراره، حاجت دجال هم میبراره، حاجت هزاران هزار دشمنش برآورده است. لیکن چی در کنه که آینده او جهنم باشه؟ معنی تفویض زمین بده که واگذار کردن همه عملها به خدا. شاید صلاح او به من باشه من ده ته، اگر صلاح او به من نباشه من ده نته. هر چیزی را که تو بخواهی من در او راضیم، هر چیزی را که تو هم نخواهی من او را نمیخوام. انمی تفویض بده. صحابه پیش رسول اکرم بیا صلی الله علیه و سلم، فرستاده خدا من میخواهم که فقیر شوم و میخواهم که بیمار شوم. و چی میخواهی؟ آخه همین بایگری همین روزا دیدیستم ثروتمندای عوزیره یگان تی اینا کاری خوب نکردیستن ای هوای همین چیزه نباشه من خوبه. همین آدمای سلامت داره دیدیستم سلامتی داره با این سلامتی هاشون یک گناهای کردیستن. منم خیلی سلامتی را نمیخواهم، من میخوام بیمار باشم. حضرت میگه تبسم کردن گو ما خیلی نمیخواهیم، ما میخواهیم چیزی به خوبی ما باشه خدا تیه، چیزی به بدی ما باشه خدا نتیه. مسلمان بدی خیلی نباشه گو، چیزی که به خوبیم باشه بته. خدا الهی اینم 200 سال عمرم ته به خوبیم باشه، گنده عمر. همین به خوبی من عمری دراز باشه 200 سال ته. همین به خوبی من باشه 20 بار حج الهی من 20 بار حج ته من. همین به خوبی من باشه میلیون دلار الهی اینم ته من. نگم به بدی من باشه یگان ته میره نته. حضرت این جواب گفتم نه این گپ نگو، این خیلی فخر و بیماری طلب نکن. تو چرا طلب که گو که هر چیزی که در او خرسندی تای ما او را میخواهیم، هر چیزی که در او خرسندی تنیز ما او را نمیخواهیم. انا میره میگفتن تفویض. معنی تفویض چی بده؟ هر چیزی که خدا راضیه باید ما راضی شویم، هر چیزی که خدا راضی نیست ما هم باید در همون کار چیکار کنیم؟ گویا خدای تو راضی نبودی. انا میره تفویض میگفتیم. برای همین عسا ان تحبوا شیئا و هو کره لکم، آن چیزی که شما دوست می‌داره میگه او به بدی شما، لیکن خدا همون رو عملی نمیکنه. دوست می‌داره که همین روز را اون کارم شوه، لیکن همون به بدی تای کار بود نمیشه و زیغ نشو. عزیزم در دری او چی بدی هست؟ حضرت خضر با موسی همسفر میشن در بحر میروند، رفته سفری طولانی. و حضرت خضر همون کشتی رو شکاف میکنه. سوره کهف داستانش میبیا و موسی میگه تو چی شکاف میکنی؟ چی روزه؟ آخه ما رو بری بحر آوردی، چی آدمگریه؟ تو انسانی خوب نبودی. بعد خضر میگه من تو را نگفتم تو خدمت طاقت کردن نمیتونی. بعضی آدما خیلی طاقت کردن نمیشه و یا کارشون هم خیلی و همه کارو میبیا و میگه چی شکاف کرده که به حکمت چه گفتم تا گفت در این بری بحر گفت یک پادشاه ظالمی بود که کشتی‌های مردم رو کشیده میگرفت. من برای همین شکاف کردم کشتی را که عینی میره گرده گشته روان کشتیشان همون ظالم نگیره. میگه در درین کار یک کارایی هست که انسان حیران میشود. چرا کاری من بود نشد؟ چرا من کردم نشد؟ چرا همین قدر تبابت کردم پدرم نشد؟ چرا همین کردم مادرم نشد؟ همین قدر کردم نشد. آخه عزیزم در درین او یا نیکی است تو را نمیدونی، در داخل او یا بدی است تو را نمیدونی، او را خدا میدونه. انا همین جده کسی اگر راضی شوه انا می کرده او انسان میگفتن تفویض. انا همین آدمو ای توکل به خدا با یک درجه پیش بدیم. یک درجه توکل پیش نومش چی بده؟ تفویض. راضی شوه که راضی شو، زندگیت ویران میشه، صدمه ده دوچار میشی، قشاق میشی، فقر میبیا خونه، کم بغل میشی، چی میشی؟ راضی شوه که راضی شو. انا میره میگفتن تفویض. انا میره نومش تفویض میگفت هستیم. سیوم بخشی که اکنون اخلاق حسنه را یاردم میکنن نامیره چی میگفتن؟ تسلیم. نامیره چی میگفتن عزیزا؟ تسلیم. با چی تسلیم؟ با امر خدا تسلیم شدن. کسی که به امر خدا تسلیم شود. حضرت امام غزالی را پرسیدن که حضرت برای ما گوزن همین در زمان شما در زمان رسول اکرم صوفیا بودن. از امام غزالی را میپرسم
در زمان حضرت میگه پیغمبر صوفیا بودن، گفت صوفیا بودن و نام صوفیگی نداشتن. گفت چگونه؟ گفت سلمان فارسی. گفت چگونه صوفی بود؟ گفت همین خانه اندازه که سرم در بالاش رسه، همین دیوالش پهن کنه که پاهم در دیوال رسه. سلمان فارسی را زندگیش بینه، سرم در بالای خانه رسه بسای، پاهم در دیوالش رسه بسای. او چی به این میگی سلمان؟ پیامبر گفت که سلمان تو در دنیا مسافری، مسافر باید فکری وطن شکنه، در همین دنیا دست برداره که ابدیه. و گفتم ما مسافریم و غیر رهگذریم. گفتم هم خیلی ها بودن نه که نام صوفیگی نداشتن، گفتم حوض نام پیدا کردن اما صوفیو نیست. امام غزالی گفت از این میگه در چگونه این نقطه نظر شما تصوف صوفی؟ گفت کسی به فرمان خدا تسلیم شوه و صوفیه. باید ما فرمان خدا را تسلیم شویم. مشدا 6666 آیت قرآن را ایمان میبیاری، تسلیم میشی، با مسلمان میشی. خیلی نه که یا تشتهو یا تشتنی، یا تشتهو یا تشتنی هم منافقان خیلی بودن در عهد رسول. انا همین تسلیم میگن در امر خدا. در امر خدا باید تسلیم شویم. سیمین بخشه که اخلاق قوی میکرده، عرفان قوی میکرده، این چی بوده عزیزا؟ تسلیم به امر خدا. امروز مصیبت ها میبیا، امروز بسیاری کارو بین سرامان میبیا، امر خدا و فرمان خدا میبیا، کارهای وزبین میبیا. باید ما چی شویم؟ تسلیم شویم. صحابه در جنگ احد تسلیم شد؟ تسلیم شد یا نه؟ در جنگ بدر تسلیم شد؟ میموری دیگه، اکنون تسلیم میشی. فرزند تای دست میتی، زن تای دست میتی. در این راه بین که چگونه شخصیت ها از بین رفتن. در غزوه احد بین که در جنگی مقصد قادسیه از یک خاندانی مقصد دیگه حوله همون زنی که در همون جنگ بود 5 بچهش در قادسیه شهید شده یک روز. و تسلیم میشه اکو. یگان چی گفتن نسبت رسول اکرم؟ نسبت خلیفه های دوره چی گفتن؟ بگه تسلیم شویم. خدای نکرده یک کس در یک از پدوس میکنه بر یا بلا عمود گرفتارش کنه تا قیامت کشتل امور میقپن. انا تو کردی، تو موندی، تو شد. اوه تسلیم شو که امر خدا ده تسلیم شو. حضرت ابوبکر فرزند داشتن نامش عبدالله بوده. جنگ بین طائف و مکه ده حضرت تیر قطی میزنن، دمی گردنش میاد. بچه‌اش 15 ساله بوده است، در گردنش تیر اصابت میکنه و میمره عبدالله. و پیش حضرت میبینن که نسبت اینا چیکار کردنی، خون دعوا داری؟ گفته هر کس از خدای به خدا باز میگرده، من تسلیمم در امرش، یگون دعوا ندارم. برای چه گفته که مقصد یه قبرش کنه، من یگون دعوا ندارم، هر کس از خدا بده به سوی خدا باز میگرده. حضرت عبدالله ابن عباس روایت میکنه که ما از پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم نماز استخاره را رنگ قرآن تعلیم گرفته بودیم. میگه برای شما اگر یگان کار مشکل بیاید و عزبین بیاید، نماز استخاره خونه و در نماز استخاره انمی دعاها را کنه و بگوه که اگر خدایا برای دین من، ایمان من، عقیده من، دنیای من، آخرت من همه کار فایده داشته باشه عملیش کن. اگر ضرر داشته باشه من نمیخواهم. انا میره تفویض میگم. توکل معنیش همین بوده که این کار قلب بوده، اما تفویض کار عمل بوده. در عمل نشانته. یک آدم بیچاره تمامی تبابات میکنه اما بچه دار نمیشه یا فرزنددار نمیشه، تمامی کار میکنه و کارش آخرش مقصد دیگه به منفعتش نمیشه. باید تفویض کنه. باید هم مشکل کی ده پرتویا؟ خدا ده. خدای من روزگی تر میخواهم، من روزگی تر میخواهم، من در صلاح همینم که تو خرسند باشی. اگر تو خرسند نباشی من ایرا نمیخواهم. منزلت انسان، بزرگی انسان در کار خیر معلوم شده. مردم کدام وقت معلوم شده؟ ای کاری خیر. منزلت انسان ها ای کاری خیر معلوم شود. و ایرا نغز دان با اندازه کار در این دنیا نیکی کن و همیشه چیزی که در عهده تو هست عهده برا باش و همیشه بدون که منزلت انسان ها در علم معلوم شود. آدم ایرو چی معلوم میکنن؟ گفته با علم. یکم خیر، دویم عهده برایی. ای همه درجه بلند در جامعه ایرو چی معلوم شده؟ علم.
اگر علم نباشه گفته است جامعه ها فساد می شوند. اگر علم نباشه جامعه ها رسوا می شوند. در بدن انسان ها هم علم نباشه گفته او بدن ها هم رسوا می شوند. بدن آدم علم نداره و بدن رسوا می شده. منزلت بلندترین در جامعه ها و در تمام تمدن ها ایروی چی بده عزیزان؟ علم. یکم خیر بده، دویم عهده براری. یا آدم علم نداره نه که عهده برای زندگیش پیش می روه. علم نداره نه که عهده برای همین روز توبه کار میکنه. علم نداره، یگان رابطه با علم نداره. دویم گفتن چی خیر نیکی آدم علم نداره عهده برای نیست که نیک آدم های آدمای نیک آدمای عهده برای منزلتشون معلوم میشه. سوم درجه منزلت ایروی چی بوده؟ ای همه در بلندترین درجه علم. برای همین اکنون امروز اخلاق و درباره اخلاق نیک و اخلاق حسنه صحبت میکنیم. قول این بزرگ خودی وارد میشویم برادرها، یا خیرخواه باشه، یا عهده برا باشه، یا عالم باشه. ایمی سه تایتش باشه، زیرا که این شخصیت منزلت بزرگی را در همین سه نوع چیزه دانسته. اولین چیزی که اخلاق ما را راست میکنه توکل به خدا بوده. توکل به خدا معنی چی بوده؟ هدف باید معلوم باشه، مقصد باید معلوم باشه. ای خفوی رزق یکی از اعمالهای رذیله که خدا او دعا را قبول نمیکرده، آدم در کنج خانه شینه و با دعا کنه که من خدا رزق دهیم. خدا دعای انمی خیلی انسان قبول نمیکرده که در خانه شینه یگان هدف نشان نده، یگان حرکت نشان نده با دعا کنه که خدا ما در رزق ده. خدا دعای همه را بگه حضرت قبول نمیکنه. برای رزق عزیزم تلاش میکنی، برای رزق حرکت میکنی، برای رزق پیش میری و او را میسپاری به صاحبش که توکلش بته. این توکل به خدا میگفتیم. هر مسلمانی که مقصد نداره توکلش معنی نداره. مقصدمون باید معلوم کنیم، هدفمون معلوم کنیم. همین هدف از مسجد آمدن چیه؟ هدف همینجا چی آمدیم و چی آمدیم؟ هدفها باید معلوم باشه. همین هدف که معلوم باشه، توکل این فعل قلب بوده. قلب قد توکل میکردی. توکل در عمل نشان داده نمیشده. در عمل وقت توکل نشان میدادی نام این چی بوده؟ تفویض. نام این چی بوده عزیزا؟ تفویض. تفویض چیه؟ واگذار کردنی تمامی عملها به خدا، با از خدا دعا میکرده که اگر همین کار برای صلاح من نباشه، خوبی من نباشه، الهی اینم عملیش نکن. نام همین چی بوده؟ تفویض. فرزنددار میشه یک از ولی های خدا و این خرسند میشه و میگه امروز به توکل به خدا رسیدیم، اگه فرزنددار شدیم، اگر گفته خدایا دردی سرم باشه حوضی بردارشه، انیش تفویضه. همون سال مهنت کردی، همه کار کردی، آوردی، آخری کار به معنیش کار بود نشد. در انمی جبه تفویض کنی که خدایا تو میدونستی که همین به منفعت فایده من نبوده، تو عملیش نکردی. همه ای کارا میکنه، دختر نه که کسلی میمروخی چیکار کنه بیچاره؟ با وای قرتقش میقپی صاحب کسلی باید تفویض کنه که روانه کنه به خدا که اوخه مقصد همین مردان بوده. این را ای خدا تو بهتر میدونی. معنی توکل هدف بوده، مقصد معلوم که. معنی تفویض چی بوده؟ چیزی که تو راضی باشی من راضیم. انا همین ریشه های اخلاق بوده. کاش که مسلمانان خیلی میشدن، کاش که حاضر مسلمانان خیلی میشدن، تفویض میکردن. معنی تفویض چی بوده؟ با نیکیم باشه عملیش کن، با بدیم باشه عملیش نکن. نمیخواهم. بسیار انسان ها بسیار در دعاها طلب میکنند اما عملی نمیشود. معلومه که خداوند میدونه که به خیر ما نیست. خداوند میدونه که همون برای خیر ما نیست، نمیتیمونه. باید ما این تفویض کنیم. پروردگارا ما همین کار صلاحش میخواهیم، اگر به صلاح من باشه بته، به صلاح من باشه نته. بحث اخلاق حسنه ما امروز درباره چی بوده؟ یکی از اخلاق های نیک برادران توکل به خدا بوده. چی بوده؟ توکل به خدا. علما ها گفته هستند که اخلاق نیک از 4 شاخه آب میخوره کنن.
یکمش توکلی به خدا بدای، دویمش تفویض بدای، سیمش تسلیم بدای، چهارمش رضایت. توکل چیه؟ توکل ریشه اخلاق حسنه بدای. تیانده کیه؟ گیرنده کیه؟ مورا کی رزق داد؟ کی سلامتی میتیه؟ این پول مولا کی داد؟ از خرج کردن شما میترسی. باید توکل به کی داشته باشی؟ به خدا. بعد از او حضرت علی کرم الله وجهه را پرسیدن که توکل چیه؟ حضرت برای ما گفت، گم بزن، گفته توکل بر خدا این هدف است. چی بوده عزیزان؟ هدف. هدف چی را میگن؟ مقصد. اگر شما کمانزن دیدگی باشه، مقصدی همه کجا رو میزنن؟ هر یک تیمو باید مقصد داشته باشیم. انا میره توکلی به خدا میگفت هستیم. گفته یعنی مثل رزق، لیکن توکل بر خدا گفته حضرت علی کاری چیه؟ کاری قلبه. گفته این در عمل نشان داده نمیشود. توکل به خدا در کجای آدم میشود؟ در قلب آدم. بعد از او پرسیدن چگونه؟ گفته مثل دهقان یوغ اسپار میگیره، زمین چپه میکنه، دانه را میپرتویه، بعد از او را جویک میکشه، او را میمونه، وای باران میباره، آب وای میبیایه، او سال خشکی میبیایه، سال تر میبیایه، حاصلی وای چی میشوه؟ انا امین همش اگر به خدا پرتوی توکل بده. طهارت میکنی، میبیایی در صف میشینی، نماز شما میخونی، با او را توکل میکنی، قبول میشوه یا نمیشوه؟ انا می توکل بده. در حضور نبی کریم صلی الله علیه و سلم در یکی از غزوه ها صحابه ها شترها را سرهوی کردن. بعد از او پیغمبر گفت که آخه شتراتون نقطه نکرده؟ گفتن توکلش به خدا. گفتن نه بیاری نقطه کنه با توکلش به خدا. عزیزم توکلی به خدا این با کفر بده. خیلی گپم یگان کار نمیکنی توکل به خدا. حضرت علی گفته که توکل به خدا هدف است. چی بده؟ هدف. مقصد باید معلوم باشه. مقصد معلوم نباشه این خیلی توکل هم کفر بده. آزی بیاریو در همه بیرون ماشین تا مانی دویم لینه را محکم کنی و بیاین ماشین تا بگویی که توکلش به خدا گیرن برانش. نه عزیزم برده جای نغز نمیمونی، خوش رو میکنی، مقصد تا معلوم میکنی، میبینی به تشویش میشنی و توکل به خدا. ابن خلدون یکی از بزرگترین جامعه شناسای عالم اسلام است. شما این شخصیت بسیارتون فهمیدگی هست یا نیست؟ با نام عبدالرحمن ابن خلدون اندلوسی. این اصلا این شخصیت حنبلی مذهب، بسیار شخصیت بزرگ، متفکر، جامعه شناس، عالم بزرگ، مؤرخ، کتاب دارن با نام مقدمه ابن خلدون. این اصلا اندلس، این اصلا علما و عالم اسپانیا. وقتی که مسلمانان اندلس اسپانیا را میگیرن، این شخصیت بسیار یک شخصیت صاحب قلم و حتی که در عالم اسلام فلسفه دو انسان جنبست نشد. فلسفه دو انسان جنبست نشد. بعضی شخصیت ها میگن که فلسفه 4 انسان جنبست نشد. همین عالما برآمدن، متفکرها برآمدن، این شخصیت ها را کتاباش تحلیل کردن، جنبست کردن نتونستن. در زمین خودمان ابن سینا، در زمین خودمان ابن سینا، در زمین مقصد ایران شخصیت با نام غزالی توسی، امام غزالی، در زمین اروپا مثل ابن رشد کندی و ابن خلدون. این شخصیت ها را به درجه علمای بزرگن که نه اینکه فقط عالم اسلام، مسیحیت و یهودیت، غیر مسلمان ها هم به تمام صنعتاش اعترافشون کردن. در علم و در علم اینها را چکار کردن؟ کتاباشون استفاده بردن. حتی اکثریت کتابای علمای اروپا که دولت سازی دارن، جامعه شناسی دارن، ابن خلدون ترجمه کردن به زبان خودشون. همین کتابای ابن خلدون چکار کردن؟ ترجمه کردن، دولت ساختن. بسیاری علماشون در کتاباشون متنای ابن خلدون دیده می شود. همین شخصیت مال اسلام است. عبدالرحمن ابن خلدون بسیار فلسفه بزرگ داره. جامعه شناس، طبیب، مؤرخ، مفسر، محدث،
شخصیت جهان گشته عالم اسلام میگه ای مردم در کتابش بدانید که هر کی از سخن ناروا درباره خودش ناراحت شود و انسان خردمند نیست. وقتی که تو را اسلام میکنن تو را قرد میکنن یا سخن ناروا میگن تو غضب‌آلود میشی، تو خردمند نیستی. گفته آدم خردمند باید این خیلی صحبت ها و این خیلی گپ ها و این خیلی صحبت ها و گپ های بی‌معنی را نسبت خودش گپ های درشت اهمیت نتیه. جکش سگ هیچ کم نکند رزق گدا رو. یعنی امروز هم خیلی جامعه شده گفته هر خیلی انسان هرچی گفتن میگیره. اگر تو در صحبت اینها ناراحت شدی و در صحبت اینها اهمیت دادی به معنیگی اونها دا تو اهمیت دادی زیخی کردی تو خردمند نیستی. ای مردم تیر اهمیت نتی، مردم هرچی گفتن میگیره، شما کارتون دوام تی. و هر کسی که تعریف نادانه و تعریفی که میکننشه توصیفی که میکننشه خرسان شوه، این آدم هیچ محل حکیم شده نمیتونه. هیچ محل انسان درجه بالای علم در نمیرسه که در تعریف و مدح ثنای خودش تعریف همین مردم خرسان شوه. همین تعریف میکنن گفته خرسان میشوه، این آدم حکیم نیستن. گفته برای ما برادر بیا تسلیم شویم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله تعالى خير خلق محمد وعلى أصحاب الأجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.